بسم الله الرحمن الرحیم. دمنی تعلیمات اسلامی و مسائل اخلاقی یک چیزی که بسیار زیاد مهم است و انسان ها باید طرفش توجه بیده، مذهبی ها باید طرفش توجه بیده و ما بارها خدمت دوستانی مطلب بیان کردم او که انسان نظری از خود خوره در هر جایی که میخواه اپلای کنه یا در او دمنی سوسایتی فولفیل کنه شیره و به نظر از من می هسته باید واقعا قبل از باید سوچ کنه که اول خو مطابق کرایتریا مطابق امو سرکمستانسز و حالات امزو سوسایتی هسته یا نه. یک دو واقعا نظر از تو باید همیشه باید فولفیل شونه، باید سوچ کنی که آیا واقعا می نظر از من صحیح هسته یا نه. حتی بعض اوقات ممکنه یک نظر حق باشه لیکن فعلا حالات ترسته که تو باید نظر خوره من یک سوسایتی یا من یک معاشره اورا اپلای کنی یا اورا فورس اورا پیش کنی و بگی امی فیصله از مسته ایرو باید انسان باید طرفش سوچ کنه. واقعا استام که زیاد که این روز در سوسایتی از مو مشکل ایه که فیصله های از مو که مشاهده در مختلف جاها مختلف برنامه ها یا پروگرام ها یا دمزی حالاتی که مو زندگی مونی اکثر اوقات فیصله های از مو صحیح نیست و مو خیال منی که فیصله از مو صحیح است و او دستورات را دین گفته حتی امکان داره پشتی فیصله از خود خو یک دینی توجیه بیری، یک دینی دلیل که است بیری پیدا کنی و بسیار واقعا سخت است آقا، بسیار سخت است که انسان منصف باشه و انسان خدا را مد نظر گرفته فیصله کنه. البته فقط خدا را مد نظر گرفته و فیصله هم معنا نداره، باید مو چارچوب دینی را بفهمی. البته چارچوب دینی را فهمیدم صحیح نیست فقط بلکه صحیح فهمیدو، یعنی چارچوب صحیح دین را باید ما بفهمی و چارچوب صحیح دین را که دین چی گفته، فرموله دین چی است، او را ما باید از یک اکسپرت صحیح و از یک دیندار صحیح از یک عالم صحیح ما باید پرسان کنی و الا امیتر مو مینگری دمنی خانه ها انانیت پرستی ما بین زن و شوهر، ما بین پدر و مادر و که نسبت به اولاد خو، ما بین دوستها، منی کمیونیتیز و منی سنترز و غیره، منی در مختلف جاها مومینگنی که انانیت ها مایا و انسان ها مو فیصله های خورا دینی خیال مونه و او را بری مردم پیش مونه و او را فورس هم مونه و باید قبولم کنیم. ای بسیار خطرناک است.